روزهای آخر جنگ بود. دیگه جنگیدن برای ایران خیلی سخت شده بود. هر چقدر که مهمات ما از زمان پادشاهی ایران داشتیم رو به اتمام بود. موشک‌ها ته کشیده بودن. جنگنده ها هم با کمترین مهمات ممکن پرواز می‌کردن. اما توی یکی از همین روزها چند تا هواپیمای دشمن تا دندون مسلح وارد آسمون ایران شدند، اما نه برای زدن یک پالایشگاه یا یک مرکز نظامی، برای زدن یک شهر که توش مردم، زن و بچه و آدمای بیگناه زندگی میکنن. و درست توی همون لحظه یک خلبان شجاع تامکت به همراه کمکش با کمترین مهمات ممکن رفتن به استقبال این خلبان‌های متخاصم تا یک حماسه بزرگ رو خلق بکنن. سلام، من جلال هستم و اینجا هم زاغ مدیاست. راستش یه مدت یکم از مسیر اصلیمون دور شدیم. امروز با این ویدیو میخوایم به شما نشون بدیم که ما رسالت و وظیفه و راهمون رو فراموش نکردیم. به خاطر همین یک داستان فوق‌العاده، یک روایت بسیار جذاب و پر از تعلیق برای شما آماده کردیم که میتونید لحظه به لحظه تمام اون اتفاقات داخل این عملیات و این روایت رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. به خاطر همین تا آخر ویدیو همراه من باشید، چون این ویدیو واقعا یکی از جذابترین ویدیوهای زاغ مدیاست. اما اگر تا الان کانال ما رو دنبال نمی کردید، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو هم فشار بدین تا از محتواهای بعدی ما باخبر بشید. قراره بریم سراغ یکی از خلبان‌های با تجربه نیروی هوایی، کسی که هم با فانتوم پرواز کرده هم با F-14 تامکت، و قراره یک روایت شنیدنی از یک نبرد هوایی رو دقیقاً از زبون خودش بشنویم. روایتی که فقط یک قصه عملیات نیست، بلکه یک تکه از اون سالهای پرآشوبه که از آسمون پرشراره ایران درست وسط جنگ روایت شده. 6 سال از شروع جنگ گذشته بود. عراق توی جبهه ها گیر کرده بود و داشت کم می آورد. واسه همین رو آورد به بمبارون مردم بی‌دفاع. اوایل جنگ با موشک‌های فینیکس خیلی به دشمن ضربه زدیم. عراقی ها فقط اسمش رو میشیدن لرزه به جونشون میافتاد. ولی توی سال 65 شرایط فرق کرده بود. دیگه نمیشد راحت از فینیکس استفاده کرد. هم محدود بود هم گرون. زمستون 65 بود. عراقی ها باز هم از کوههای غرب کشور رد می شدن، پنهون از رادارها، تا برسن به شهرهای مرکزی. با نزدیک شدن به دهه فجریه مأموریت جدید ابلاغ شد. اگر پرنده دشمن تونست از رادار رد بشه و بیاد سمت مناطق مرکزی، یک F-14 آماده باشه برای درگیری فوری. صبح 13 بهمن یکم بیشتر استراحت کردم. پرواز ما عصر بود، ساعت حدود 2. با کازرونی رفتیم و اطلاعات پرواز رو گرفتیم و مدارک و وضعیت پرواز رو هم چک کردیم. تجهیزات رو تحویل گرفتیم و راه افتادیم سمت شلتر. رفتیم که سوار F-14 بشیم. موتورها رو روشن کردیم. داشتم سامانه ها رو چک می‌کردم که یهو دیدم یه اشکال جدی فنی وجود داره. هواپیما اصلاً عملیاتی نبود. سریع دویدم سمت شلتر بعدی. اما وقتی که رسیدیم به هواپیمای جایگزین جا خوردم. زیر پرنده فقط 2 تا موشک حرارتی سایدوایندر بسته بودن، اونایی که فقط برای درگیری نزدیک به کار میان. در حالت عادی یه F-14 باید ترکیبی از موشک‌های بلندبرد فینیکس و اسپرا حرارتی داشته باشه، مخصوصا توی مأموریت‌های رهگیری. ولی اون روز فقط 2 تا موشک حرارتی و یه مسلسل داشتم. این اولین بار بود که با یه تامکت تقریبا خالی میخواستم برم مأموریت رهگیری. داشتم فکر میکردم که واقعا میشه با اینا جلوی دشمن رو گرفت، اما گفتم خب دیگه چاره ای نیست. رفتم سمت هواپیما و شروع کردم به چک کردن سامانه ها. موتورها رو یکی یکی روشن کردیم. من سامانه ها و فرامین رو چک میکردم. کازرونی هم مشغول آماده سازی رادار و تجهیزات بود. چند دقیقه بعد از باند پایگاه شکاری اصفهان جدا شدیم و پروازمون رو شروع کردیم. مستقیم به سمت شمال غرب قم رفتیم.
ارتفاع رو بردم تا 18,000 پا. وقتی رسیدیم بالا سر منطقه با رادارهای کرج و سوباشی ارتباط گرفتیم. یه هواپیمای دیگه هم قبل از ما اونجا گشت میزد که به ما اعلام حضور کرد و منطقه رو تحویل داد. ساعت حدود 3:15 عصر بود. یک تانکر سوخرسان هم توی همون حوالی آماده بود که اگر لازم میشد میتونستیم گشت رو ادامه بدیم. حدود 45 دقیقه گذشت. عقربه ها کم کم به 4 نزدیک میشدن. من و کازرونی همزمان هم صفحه رادار رو میپاییدیم، هم با چشم آسمون رو نگاه میکردیم. سکوت خیلی سنگینی بود، ولی پشت اون سکوت یه چیزی کمین کرده بود. یهو صدای افسر کنترل شکاری از رادار سوباشی بلند شد. با یه لحن متفاوت و جدی و تیز گفتش که شاهد 54 شاهد 54 رهنمود 53 صدا میکنه. بلافاصله جواب دادم. افسر کنترل شکاری گفت جهت پروازت رو فوراً بده به سمت جنوب غرب. چند ثانیه بعد با کد مخصوص روز، مختصات و مسیر 4 فروند هواپیمای دشمن رو فرستاد برامون. توی ارتفاع 14,000 پایی بودیم. طبق داده هایی که بهمون دادن جنگنده های عراقی پایینتر از ما پرواز میکردن. رو کردم به کازرونی و گفتم سریع شروع کنه به جستجوی راداری. چند لحظه بیشتر طول نکشید که صداش اومد. دارم میبینمشون. هدفها مشخص شدن. بدون معطلی با کد مخصوص به رادار اعلام کردم که اهداف اومدن روی صفحه و ما داریم میریم به سمتشون. طبق محاسبه موقعیت دشمن حوالی شمال عراق بود. توی ارتفاع پایین داشتن مستقیم به سمت قم حرکت میکردن. فاصله شون با ما حدود 100 کیلومتر بود. کازرونی اطلاعات هدفها رو توی حالت مخصوصی از رادار F14 ثبت کرد. مودی که بهش میگن ترک وایل اسکن، یعنی حالتی که به ما اجازه میداد هم قفل راداری بگیریم هم خودمون رو لو ندیم. آروم آروم سویچ های ورود به درگیری اصلی رو روشن کردم. ارتفاع رو کم می کردم. سرعت رو طوری تنظیم کردم که مناسب اجرای اون تاکتیکی باشه که توی ذهنم داشتم. هدفها رو دقیق روی رادار دنبال می کردم. کازرونی هم مدام اطلاعاتشو با جزئیات برای من می خوند. اگه تامکت ما موشک فینیکس یا اسپرو داشت از روبرو می زدمشون، ولی حالا فقط 2 تا موشک حرارتی داشتم، همونایی که باید دقیقاً از پشت شلیک بشن، جایی که اگزوز دشمن حرارت داره. یعنی چی؟ یعنی باید پروازمو جوری تنظیم می کردم که با یک گردش حساب شده بیفتم پشت سرشون. یک تاکتیک معروف است تو این شرایط که بهش میگن مانور استرن، یعنی باید خودتو درست برسونی پشت سر هواپیمای دشمن، جایی که میتونی موشک حرارتی رو قفل کنی روی گرمای موتور. اما یه چیز بزرگ ذهنمو مشغول کرده بود. حتی اگه موفق میشدم یکی از اینا رو بزنم، هنوز 3 تای دیگه بودن و با مسیری که میرفتن سمت شمال شرق احتمال داشت از دستمون در برن و خودشونو برسونن به شهر قم. قم خیلی دور نبود و اگه به اونجا میرسیدن خدا میدونه که چند نفر رو توی اون بازارها و خونه ها قربانی میکردن. همینجا بود که تصمیم گرفتم تاکتیکمو عوض بکنم. گفتم به جای اینکه دور بزنم و از پشت برسم بهشون، یه راست بزنم وسط دستشون. اینجوری هم آرایش پروازیشون رو به هم میریختم، هم درگیری رو میکشوندم به فاصله دورتری از شهر که اگر اتفاقی افتاد مردم آسیبی نبینن. سرعت رو بالا بردم. دیگه فقط به صفحه رادار نگاه نمی کردم. چشم دوخته بودم به روبرو. آماده تماس چشمی بودم با دشمن. کازرونی لحظه به لحظه فاصله ها رو میداد. زاویه پروازمون 240 درجه بود. دقیقاً به سمت جنوب غرب. خورشید بعد از ظهر مستقیم میتابید تو صورتمون. دیدن دشمن با چشم غیر مسلح واقعاً سخت شده بود. بیشک این انتخاب این ساعت برای اون حمله کاملاً حساب شده بود از طرف دشمن. هواپیما رو تا 1000 پا آوردم پایین، در حالی که میراژهای دشمن تقریباً روی ارتفاع 200 پایی میرفتن، خیلی نزدیک به زمین. کازرونی گفت فاصله فقط 5 مایله، داریم بهشون میرسیم. چند لحظه بعد 4 نقطه تیره روی زمین قهوه‌ای خاک پدیدار شد. یک آرایش منظم در حال نزدیک شدن بود. با چشم گرفتمشون. سرعتشون از ما خیلی کمتر بود. به کازرونی گفتم دارم با چشم میبینمشون. اونم رادار رو ول کرد و با نگاه مستقیم شروع کرد به کمک کردن. بالاخره تایید شد. 4 فروند میراژ F1 بودن. جنگنده هایی که برای پرواز توی ارتفاع پایین آموزش دیده بودن و حسابی هم تر و فرز بودن.
1000 پا بالاتر ازشون بودم. منو هنوز ندیده بودن، خبری هم از واکنش نبود. فرصت طلایی هم همینجا بود. بدون هیچ لحظه درنگ ارتفاع رو شروع کردم به کم کردن. دسته گازها رو تا ته فشار دادم. تامکت با نعره گوش خراش شتاب گرفت و من با یه شیرجه سریع رفتم پایین. فاصلمون رسیده بود به حدود 2 مایل و اونجا بود که بالاخره فهمیدن شکارچی بالا سرشونه. ناگهانی آرایششون از هم پاشید. 3 تا از میراژها پیچیدن سمت راست، 4می هم جدا شد و چرخید به سمت چپ. واضح بود که کاملا غافلگیر شده بودن. منم فرصت رو از دست ندادم. یه گردش سریع زدم و افتادم دنبال دسته ستایی. همزمان داد زدم به کازرونی، گفتم اون 4می رو بپا، نذار از پشت بیاد سراغمون. سرعتم اونقدر بالا رفته بود که داشتم از یکیشون رد می شدم، ولی با یک مانور دقیق کشیدم بالا. سرعت زیادم رو با ارتفاع عوض کردم. بعد با یک قوس تیز دوباره افتادم پشت سرشون. توی همین لحظه کازرونی با صدای بلند گفت هواپیمای 4 پیچید سمت غرب. سریع سرمو چرخوندم تا موقعیت اون هواپیمایی که جدا شده بود رو ببینم، اما وقتی که پشت سرم رو نگاه کردم خیالم راحت شد. کازرونی خودش رو 150 درجه چرخونده بود و دقیقاً هوای پشت سرمون رو داشت. حالا میتونستم با خیال راحت تمرکزم رو بذارم روی نبرد پیش رو. میراژهای دشمن فقط جنگنده نبودن، هر کدومشون به 2 تا توپ هم مجهز بودن و موشک‌های حرارتی مجیک آر550 هم روی نوک بالهاشون سوار بود، مخصوص دفاع توی لحظات اضطراری. اگه میافتادن پشت سر ما واقعا دردسر درست میکردن. با یه مانور دیگه بالاخره خودم رو انداختم پشت یکیشون رو رفتم توی موقعیت شلیک. ولی درست توی همون لحظه هر ستاشون با هم پیچیدن سمت چپ و بمباشون رو انداختن. همین صحنه دقیقاً لحظه‌ای بود که منتظرش بودم. وقتی که بمبا رو ریختن یعنی مأموریتشون شکست خورده و کنسل شده. اما حالا یه دردسر جدید داشتم. با رها کردن بمب‌ها سبکتر شده بودن. با سبکتر شدن میتونستن سریعتر پرواز بکنن. دیگه مثل قبل نمیتونستم راحت پشت سرشون قرار بگیرم. اینجا بود که ضعف نداشتن موشک‌های راداری خودشون رو نشون میداد. اگر اسپرو یا فونیکس داشتم از فاصله دور فقط با رادار قفل میکردم و میزدمشون. حتی لازم نبود که چشم ببینتشون. اما موشک حرارتی اون یه داستان دیگه است. یک صدای خاص توی هدفون خلبان بلند میشه، یک صدای لرزان و کشیده که یعنی الان وقتشه. اون لحظه فقط یه فرصت داری، فقط یه شلیک میتونی انجام بدی و فقط 2 تا موشک تو کل هواپیمای ما بود. همه چیز برای اون شلیک روی اون میراژ وسطی آماده بود جز ارتفاع. من کمی بالاتر ازش بودم. شروع کردم به کم کردن ارتفاع. میخواستم بیفتم پایینتر توی موقعیت بهتر برای شلیک، ولی ناگهان رفتم توی جتفاش، یعنی همون جریان از گازهای داغ و آشفته خروجی موتور جنگنده جلویی. هواپیما توی ارتفاع 30 متری از زمین یه دفعه به طرز وحشتناکی لرزید و تکون خورد. چند لحظه خیلی خطرناک به زمین نزدیک شدیم. کازرونی از پشت با صدای نگران گفت خیلی نزدیک شدیم. سریع هواپیما رو کنترل کردم، کمی ارتفاع و گاز دادم تا از جریان آشوب خارج بشیم. رفتم کمی بالاتر. نفسهام سنگین شده بود ولی تمرکز هنوز سر جاش بود. چند مایل از نقطه درگیری اول فاصله گرفته بودیم، اما من هنوز نمیخواستم دست خالی برگردم. بالاخره دستگاه نشون روی رو آوردم روی موتور میراژ وسطی. قفل شد. صدای بوق بلند و کشیده حسگر حرارتی توی هدفونم پیچید. اون صدای معروف که الان وقتشه. توی همون لحظه قبل از اینکه حتی خلبان دشمن بخواد واکنش نشون بده، موشک رو شلیک کردم و خورد به موتور میراژ و یک انفجار مهیب آسمون رو تکون داد. یه تیکه بزرگ از دم هواپیما جدا شد. ارتفاعش خیلی پایین بود، برای همین خلبان حتی فرصت اجکت هم پیدا نکرد. هواپیما بیدرنگ کوبیده شد به زمین و منفجر شد. انگار کوه فرو ریخت توی اون لحظه. 2 تا میراژی که اطرافشون بودن دقیقاً صحنه برخورد و متلاشی شدن اون هواپیما رو دیدن. قطعه قطعه شده بود. تیکه هاش توی هوا پخش میشد و من درست پشت سرشون بودم با سرعت بالا. هر تیکه‌ای که جدا میشد میتونست راحت بخوره به هواپیما یا موتور خودم. سریع با جی بالا
هواپیما رو کشیدم بالا که از قطعات رد بشم. بعد یهو پرنده رو وارونه کردم تا صحنه انفجار رو از بالا ببینم. یکیشون رو زدیم، بقیه هم فرار کردن. ولی پشت این عملیات فقط یک جنگنده و موشک نبود. قلب و غیرت خلبان ایرانی بود که با دست خالی جلوی یک دسته پروازی تا دندون مسلح دشمن وایساد. حالا وقتشه که اسم این قهرمان‌های وطن رو بدونید. استاد بزرگ سرهنگ خلبان محمد اسماعیل پیروان، متولد سال 1330 مشهد، در سال 1349 وارد نیروی هوایی شد و تمام 36 سال خدمتش رو توی همین نیرو گذروند. توی جنگ تحمیلی عملیات‌های زیادی رو انجام داد. سال 90 بعد از یک عمر پرواز و افتخار بازنشسته شد و کنار ایشون استاد سرهنگ امیر حکیمی کازرونی کمک خلبان ایشون، متولد 1331، پسر کارمند شرکت نفت توی آبادان، تحصیلاتش رو توی آبادان و کازرون گذروند. سال 52 دیپلم گرفت و سال 53 وارد نیروی هوایی ارتش شد. 2 سال بعد یعنی سال 55 برای دوره خلبانی کابین عقب F-14 رفت آمریکا، پایگاه لکلند در تگزاس. بعد از تموم شدن دوره برگشت ایران و توی پایگاه شکاری اصفهان مستقر شد. این 2 نفر جزء قهرمان‌های بی سر و صدایی هستن که جونشون رو گذاشتن وسط تا آسمون این خاک امن بمونه. امیدوارم که از ویدیویی که امروز براتون آماده کردیم لذت برده باشین. ما واقعا سعی میکنیم تمام درخواستهای شما رو انجام بدیم و به شما قول بدیم که این رسالتمون که معرفی قهرمانهای عزیز کشورمون هست رو هیچ وقت فراموش نکنیم. ولی در کنارش ویدیوهایی که توی این چند وقت اخیر هم براتون منتشر کردیم رو هم طبق درخواست خودتون ادامه خواهیم داد. اینجا زاغ مدیاس و من جلال هستم.